بعض اوقات میشنوین که فومو نکنین و یکی دیگه به نام فاد است، FUD. چرا بعض اوقات میگن تو the moon؟ حد سود و حد ضرر، TP و SL. لیکویدیشن چی است؟ امروز در مورد بخش دوم اصطلاحات ارزهای دیجیتال صحبت میکنیم. بعض اوقات میشنوین که فومو نکنین. فومو چی معنا میده؟ فومو به معنای fear of missing out است، یعنی از جا ماندن. به این معنی است که بعض اوقات میبینید اگر ارز دیجیتال هی بالا رفته است، ارز دیجیتال هی بالا رفته است، تاکسی راننده در موردش صحبت میکنه، تریدر هم صحبت میکنه، هر همسایت هم در موردش صحبت میکنه که بیت کوین بالا رفته است. نیدی بیت کوین 16 شد 70000 آجیل کده برو بخر. زمانی که میخری اینا به نام فومو میگه، یعنی میترسی که از بازار پس نمونی. کل دنیا خورد یک تو نخوردی و تو باید حتما بخوری، تو باید حتما زود میلیونر شوی. کی فومو میگه؟ یکی از بدترین چیزا داخل بازار است. کنترل باید داشته باشین، فومو نکنین، در مناطق خوب خرید بزنین، صبر داشته باشین. صبر بهترین سلاحی است که داخل ترید شما میتونید از استفاده بکنین. یا هم فومو به این معنی میده که قیمت بیت کوین شما خریدین 40000 یا 20000، قیمت شده 16000، میشنوین خبرهای بد در مورد یک چیز، یک بارگی شما سودا میکنین به خاطر که کل گله مردم گله گوسفندی سودا داره و تو باید سودا بکنی. فومو است، یعنی میترسی که پس نمونی از دیگرها. و یکی دیگه به نام فاد است، FUD، Fear, Uncertainty and Doubt، یعنی شما را به شکل دیگه میترسانن. ترس، عدم قطعیت، شک، شبهه شما را کارایی میکنن که شما مجبور شوین بفروشین. مثلا میگه که دولت روسیه میخواد که ارزهای دیجیتال هم منع بکنه. زمانی که در روسیه بودم همین کار شد، بانک مرکزی روسیه قطع کرد یا گفت که دیگه بیت کوین نمیتونین ماین بکنین و بیت کوین دیگه اجازه نیست که کار امرش بکنین، خرید و فروش بکنین. چند روز قبل خود رئیس جمهوری روسیه پوتین امضا کرد که ارزهای دیجیتال شما میتونین ماین بکنین و یک چیز قانونی است. او زمان گفته بود بیت کوین با می خبرش بسیار پایین رفت و بعدش امروز اصلا توجهی به او خبر نکردن بسیار زیاد. و این میره به نام فاد میگه. یا مثلا یک نفر میگه که توییت نوشته میکنه، حالا مثلا ایلان ماسک یا شخص دیگه نوشته میکنه که بیت کوین خراب میشه، از بین میره فلان بسمدان، FUD شد. مردم ترسید از پیش، چون میگه او فکر میکنه که قیمت پایین میره بفروش. شاید او بخره از این خاطر برات میگه که بفروش. یا مثلا بعض اوقات سرمایه‌دارای بزرگ، کسایی که نهنگا هستن، نهنگا کیا هستن؟ کسایی که بالاتر از 1000 دانه بیت کوین داره، به نام نهنگ نامیده میشه. اینا میان اول میفروشن بیت کوین های خاطر که قیمت پایین به بازار سرخ شوه، مردم زیاد دیگه هم بفروشه، بعدش دوباره میخرن از پیش مردم. قیمت بیت کوین اگه 1 روپیه از شما بخره، پس به شما 2 روپیه سودا میکنه. این کاری است که بزرگای بازار میگن. پس مثل بزرگا باید رفتار شوه. و هر زمانی که دیدین یک ارز بسیار عجولانه خریدین، پس دوباره این ویدیو را ببینید که برای شما گفتیم که FUD یا فاد یا این که فومو نکنین و صبر داشته باشین. یک ارز که هی بلند میره صبر کنین، پس دوباره پایین میاد. تا یک منطقه میگه که موقعیت خوب بخریشه، پس صبر داشته باشین. هر زمانی که دیدین کدام جای اشتباه شد، پس به این دوباره ویدیو را ببینین، باز دوباره آموزش ببینین تا اینکه اصلاح بسازین. خدا. چرا بعض اوقات میگن تو the moon، مثلا تا آسمانا، تا مهتاب. مثلا زمانی که یک ارز دیجیتال بلند میشه، نوشته میکنه کسایی که در کریپتو تریدینگ یا تو د مون، قیمت دونه پامپ میشه میاد طرف مهتاب میره. یا یک شت کوین هست در توییتر زیاتر میخونین که نوشته تو د مون یعنی قیمتش میره بالا. این اصطلاحات هست که زمانی که یک نفر که نشان میده، سپورت میکنه و حالا حمایت میکنه یک ارز از یک ارز، نوشته تو د مون یعنی قیمت میره بالا. حالا نفهم که شما باید سرمایه گذاری بکنین نکنین، تصمیم شما میگیرین، آموزش ما برای شما میدیم. و این معنی میده که تو د مون تا مهتاب. حد سود و حد ضرر، TP و SL. TP به نام تیک پروفیت است، یعنی حد سود در یک منطقه شما گذاشتین نمیقدر فایده بکنین برای این از بازار. و حد ضرر استاپ لاس میگن، این تا یک منطقه شما نقص بکنین و از اونجا برین. با معنی چی؟ شما $100 یک مال میخرین، حالا مثال بزنم $100 شما یک مال میخرین، میگن اگر $100 ما $120 شد، ما از بازار میبریم که نمی $20 برای شما TP یا تیک پروفیت است، یعنی فایده گرفتین. یا هم میگن ما $100 ارز میخرم، اگر $100 ارز ما شد $90 ما سودا میکنم و اینمی حد ضرر است، یعنی با $10 ضرر از بازار میبری. این به نام SL یا استاپ لاس میگن.
و مقدار شما نیاز دارین. اگر بسیار زیاد میخواین در موردش میتونین در گوگل سرچ بکنین، ویدیوهای بعدی رو ببینید. آخرین جمله که در مورد از اصطلاحات بگویم به نام لیکویدیشن است. لیکویدیشن چی است؟ شما زمانی که فیوچرز کار میکنین از صرافی قرض میگیرین. حالا فرض کنین شما $100 دارین، میخواین $100 دیگه از صرافی قرض بگیرین، لورج 2 بگیرین. اگر لورج 10 بگیرین، شما 10 برابر پول خود از صرافی قرض گرفتین. یعنی دیگه با $100 شما ترید نمیکنین. شما با چند ترید میکنین؟ با $1000 ترید میکنین. و نقص و زیان شما از روی $1000 حساب میشه، نه از روی $100. یعنی کمیسیون یا کمیشن صرافی از روی $1000 حساب میشه، فیصدی ضرر شما از روی $1000 حساب میشه. چی زمان شما لیکوید میشین؟ زمانی که $100 دارین، ضریب 10 میکنین یا لورج 10 میگیرین که برای شما اصلا پیشنهاد نمیشه. اگر نمیفهمین چی هستی بازار، فیوچرز است. اگر شما $100 بندازین و $100 از ضرب 10 بسازین که میشه $1000، شما 10% در زیان برین، یعنی 10% در نقص برین، پول شما صفر میشه. چرا صفر میشه؟ چون شما $1000 دارین، $900 از این از صرافی است. زمانی که 10% شما منفی میشین، چی مانا؟ شما 10% از $1000 منفی شدین. یعنی 10% $1000 چند میشه؟ همون $100 بیچاره مویتو میشه. وقتی که آمد 10% پایین، صرافی پول خود در ضرر نمیندازه، اتوماتیک به شکل اجباری بسته میکنه پوزیشن و اینو به نام لیکویدیشن میگه. هر زمانی که هر قدر پول را که شما ماندین، فیصدی مجموع ترید مساوی به اون پول شد و در زیان رفتین، لیکوید میشه. اگر به مو اندازه بالا رفت، مثلا ارز 10% بالا رفت، این معنی است که پول شما $1100 است. پول اولی شما $100، $100 هم که فایده کردین، $900 هم از صرافی است. هر زمانی که پوزیشن بسته بکنین، پیش شما میمونن $200، چون صرافی همیشه وقت پول خود میگیره. و جمع کمیشنه که شما به خاطر این معامله برای صرافی میتونید که صرافی ها از امی عاید دارن. شما خرید و فروش میکنین، یک پولی بسیار کم از شما میگیره. لینک صرافی هم در پایین است، میتونید برین ثبت نام میکنین. کمترین کمیشن ها رو می صرافی میبینید که من با شما لیست کردم. در پایین بایننس است و کیسی ایکس است و کوین بیس است و انواع صرافی ها است. لینکاش در پایین است، میتونید برین ثبت نام بکنین. همیشه وقت صحت خوب داشته باشین، با ایمان باشین و پولدار باشین. الله حافظ، نگهدار همه شما.